سیاستشناس شناخته روس مدیر شعبه آسیای میانه پژوهشگاه اسنگ اندری گروزن در مصاحبه با رادیو اسپوتنیک تاجیکستان پهلوهای مهمترین تغییر جو حاکم بر فضای کشورهای این منطقه در سال 2020 را برشمرد. گروزن تاثیر پاندمی کرونا ویروس را یک رویداد اساسی در آسیای مرکزی در سال گذشته نامیده و گفت اقدام‌های شدید پیش گرفته دولت‌های منطقه به نتیجه‌های تقریباً یکسان کند شدن رشد اقتصادی و در کشورهای مهاجرفرست با کاهش حجم انتقال پول از خارج باعث شد. گروزن مخالفت در حال افزایش امریکا با خطای را یک رویداد دیگر نچندان خوشایند برای کشورهای آسیای مرکزی نامید و گفت این کشورها با وجود وابستگی جدی اقتصادیشان از پکین چندان مایل گرفتن یگان طرف مشخص در این اختلاف بین امریکا و خطای نیستند. گروزن افزود در عین زمان موضوع انتقال در حال ادامه و یا منتظر قدرت یک پهلوی دیگر جدی است که به این یا آن صورت بر جو حاکم بر فضای سیاست تقریبا همه کشورهای آسیای مرکزی تاثیر میگذارد. در برخی کشورها برای مثال در ازبکستان این مسئله یک مدت اهمیت خود را از دست داد. در برخی کشورها این مسئله همچنان توجه دایره کارشناسان و هم الیتها و جامعه را به خود جلب می کند. برای مثال در قزاقستان که آنجا نه جدول زمانی و نه شکل انتقال قدرت تا حال نامفهوم باقی می ماند، چون این انتقال قدرت در آنجا تا حال انجام نیافته است، هنوز ادامه دارد. در برخی کشورها این روند در حال انتظاری است و این به طور گوناگون هم به دایره های حاکم و هم به جامعه تاثیر گذاشته با گذشت هر ماه انتظاریش بیشتر و بیشتر می شود. به این طایفه کشورهای تاجیکستان، ترکمنستان و قرقیزستان داخل می شوند. البته قرقیزستان یک موضوع علاهده است، چون که در آنجا صرف نظر از آن که چه شخصیت ها در سر قدرتند انتقال قدرت زیاد صورت می گیرد و حکومت زود عوض می شود. برای تاجیکستان و ترکمنستان مسئله انتقال قدرت در سال 2020 موضوع اساسی نشد، چون که مشکلات مربوط به کرونا ویروس و لاکداون بالا گرفتند. ولی با این وجود موضوع انتقال قدرت در این کشورها مهم باقی میماند و یقینا با گذشت هر یک ماه داغ‌تر و داغ‌تر می شود، میگوید اندری گروزن.